سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوش و سلامت باشید. امروز میخوام 2 نوع چیکن بوریتو درست کنم، یکیش با لوبیا و یکی دیگهش با برنج. اول من پیازچمو خورد میکنم. میکنم کافیه. الان گوجه فرنگی هامو خورد میکنم. من دونه های گوجه فرنگیمو در آوردم به خاطر اینکه وقتی که میریزم توی تورتیا نمیخوام تورتیام خیس بشه. فعلا همین 2 تا گوجه فرنگی کافیه. اگه کم باشه اضافه میکنم. من اینجا یه مقدار فیله مرغ دارم که اینا رو خوردش میکنم و سرخ میکنم، آماده میکنم برای بوریتوم. من فیله مرغ رو دوست دارم به خاطر اینکه خیلی زود آماده میشه. فیله مرغ خیلی زود آماده میشه، حدود شاید 7 یا 8 دقیقه کلاً میپزه. الان من میرم دستامو میشورم، بعد میام که این مرغا رو سرخش بکنم. الان من یه مقدار روغن زیتون میریزم تو این تاوام و بعد این مرغامو میریزم که سرخ بشه. الان 6 دقیقه است که مرغ من داره میپزه و واقعا پخته شده. الان من بهش پودر تاکو و سس تند اضافه میکنم. اوکی. مرغ من کاملا آماده است. حالا من این مرغی رو که سرخ کردم ریختم توی این کاسه که یه کمی خنک بشه و من یه دونه از این مرغا رو مزه کردم. دیدم واقعا احتیاج به نمک فلفل نداره. حالا اگر شما دوست داشتید میتونید نمک فلفل اضافه بکنید.
من یه مقدار برنج پخته دارم که یک کمی پودر تاکو رو بهش اضافه میکنم. فکر میکنم کافیه. من اینجا 2 نوع تورتیا دارم، تورتیای گوجه فرنگی و تورتیای اسفناج. من بوریتوی لوبیامو با تورتیای گوجه فرنگی درست میکنم و بوریتوی برنجمو با تورتیای اسفناج. همطور که میبینید من مواد لازم رو اینجا آماده کردم. تورتیای اسفناج، پنیر، برنج، گوجه فرنگی خرد شده و پیازچی خرد شده و فیله مرغ سرخ شده. خب من دستمو شستم کاملا تمیزه. حالا میخوام این بوریتامو بپیچم. حالا من میخوام بوریتوی لوبیامو درست کنم با تورتیای گوجه فرنگی. اینم از بوریتوی خوشگل و خوشمزه ما که آماده شده. حالا شما میتونید اینو به همین صورت بخورید چون هم مرغش پخته شده کاملا و هم برنجش، و یا اینکه بذارید توی توستر آون که پنیرش آب بشه و به خورد داخل موادش بره. حالا من چند تا از این بوریتوها رو میذارم توی توستر آون که گرم بشه. حالا من این بوریتا رو برای 6 دقیقه توستش میکنم. من بوریتامو از توی توستر آون در آوردم. معمولا ما اینو با سالسا و تورتیا چیپس میخوریم. یه مقدار اینجا من ساور کریم دارم. اگر شما دوست داشتید میتونید بوریتوتون رو دیپ کنید تو ساور کریم و نوش جان بفرمایید. حالا من یکم از این بوریتوی خوشمزه رو میخوام بخورم، ببینم چطور شده. یه کمی بهش ساور کریم میزنم.
خیلی خوشمزه است. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این بوریتوی خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. با امید دیدار همه عزیزان تا برنامه آینده.